توی این سوال یه مقطع دو جنسی داده شده از جنس آلومینیوم و برنج. صورت سوال میگه اگر این مقطع یک گشتاور عمودی بهش وارد بشه، مثلا به این شکل، ماکسیموم M یا گشتاوری که میتونه تحمل بکنه رو به دست بیارید، به شرط اینکه شرایط جنس برای برنج و آلومینیوم به شکل مشخص شده باشه. خب چون مقطع دو جنسی هست، ابتدا لازمه که مقطع رو تبدیلش بکنیم به یک جنس تا بتونیم مسئله رو حل بکنیم. خب میزان سفتی دو جنس آلومینیوم و برنج نسبت به هم چقدر هست؟ با توجه به مدول الاستیسیته‌ای که برای این دوتا جنس داده شده میتونیم میزان سفتی این دوتا رو نسبت به هم بسنجیم. میزان سفتیش میشه ای برنج به ای آلومینیوم که میشه 105 به 70. مقدارش تقریبا میشه 1.43. یعنی برنج تقریبا 1.43 از آلومینیوم سفت تره. خب من میام مقطع رو تبدیل میکنم به یه جنس، یعنی فرض میکنم که اینجا قسمت برنج رو داریم، قسمت آلومینیومی که وجود داره این آلومینیوم رو تبدیلش میکنم به برنج. به چه شکلی؟ میام عرض آلومینیوم که 30 هست رو تقسیم میکنم به 1.43 و مقدارش میشه تقریبا 21. یعنی اینجا این 6 هست، این میشود 21، اینجا هم اون مقطع 6 رو داریم. حالا تقریبا میشه گفت که تمام این سطح مقطع تمامش از جنس برنج هست. منتهاش برنجی که این وسط هست بایستی آلومینیوم باشه در اصل. منتهاش الان این رو برنج قرار دادیم، یعنی کوچیکش کردیم که برنج فرض بشه، بعدا تبدیلش میکنیم به آلومینیوم. خب گشتاور هم به این شکل روی این خط هست. حالا میام تنش رو برای هر قسمت حساب میکنم. منتهاش قبل از اینکه تنش رو حساب کنیم بریم مومنت اینرسی رو هم حساب کنیم برای این مقطع که به عباره توی رابطمون جایگذاری کنیم. مومنت اینرسی میشه 1/12 ارزش که جمع این ستا باشه، میشه 21 به اضافه 2 تا 6 تا میشه 33. 1/12 33. ارتفاعش که همون 30 هست ضرب در 30 به توان 3. یه 10 به توان منهای 12 هم بذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر. 10 به توان منهای 12 بذارم برای اینکه تبدیل بشه به منهای در اصل متر به توان 4. خب این مقدار رو اگر حساب کنیم میشه تقریبا 7.4 ضرب در 10 به توان منهای 8 متر به توان 4. خب حالا میرم تنش رو حساب میکنم برای قسمت برنجی، یعنی برای قسمتی که فقط برنج باشه و واقعا هم برنج بوده. به این شکل عمل میکنم، میگم سیگما مساوی با ام سی آیوم رابطه اصلی منه، سیگما مساوی با ام سی آیوم. خب گشتاور چقدر هست؟ گشتاور پس برای برنج من دارم ادرا این رو می نویسم. گشتاور رو میخوایم نداریمش. سی میشه فاصلش تا تار خنثی که 15 میلیمتر میشه. 15 میلیمتر میشه چون کلش رو داشتیم 30 میلیمتر. تقسیم بر مومنت اینرسی که هست 7.4 ضرب در 10 به توان منهای 8. خب تنش تحملی مجاز توی برنج مقدارش بوده 160 مگاپاسکال، پس مساوی 160 ضرب در 10 به توان 6 قرار میدم و میتونم از این رابطه M رو به دست بیارم. مقدار M رو اگر برای برنج حساب بکنیم میشود 789 نیوتن متر. این مال قسمت برنج. اما توی قسمت آلومینیومی که الان برنج فرضش کردیم اونجا بریم حساب بکنیم. خب سیگمای آلومینیوم برابر با MC آیوم. خب M چقدر هست؟ M رو نداریم و C هم همون 15 میلیمتر هست، 10 به توان منهای 3 تقسیم بر I 7.4 ضرب در 10 به توان منهای 8. منتهاش این چیزی که الان داریم حساب میکنیم برنجه، در صورتی که من آلومینیوم رو میخواستم و اومدم سطح مقطع رو تقسیم کردم به 21 ارزش رو. پس الان بایستی یک مرتبه ضرب در 1.43 بکنم که تبدیل بشه به آلومینیوم، چون الان من دارم برای برنج حساب میکنم. خب پس این مال آلومینیوم هست. آلومینیوم یه ضرب در n عملا اینجا لازم داره.
خب تنش مجاز آلومینیوم رو داده 100 مگاپاسکال برابر با 100 ضرب در 10 به توان 6. خب میتونم از این رابطه M رو حساب کنم. M رو میتونیم از این رابطه به دستش بیاریم. M مقدارش میشه تقریبا 362.2 نیوتن متر. پس ماکسیموم گشت آوری که میتونیم به جسم وارد کنیم این مقدار هست که باعث میشه تنش تو آلومینیوم در لب عبور از حد مجازش قرار بگیره و در این حالت هنوز برنج، قسمت برنجی توی ناحیه مجاز خودش قرار داره.